خراب کرد کارو. بگیر میشه جنبندی کنی. این در دقیقه رو بکشون صحبت کرد هی باید واکاوی کنید جنبندی کنید. حتی دقیقه خودم چهار پنج بار دیگه روش میدم خوستم اون تیکه اول که رسیدیم میگیسن خدا چه اکوسیستم کارآفرینی چطور ممکنه وقتی این همه مقدمه نیست. به واقع میگم بهتون من صفحات قابل دفاعی کتاب و مقاله خوندم، ساعت زیادی رو در کلاس چه در کسبت مدرس و درس چه در کشور چه در کسبت یادگیرنده گذاروندن، اما کار هر کس نیست جغرافیا و فرهنگ و تاریخ و انسان رو در یک بازه زمانی مثلا 10 دقیقه یک روبی این گونه تفسیر کنه. تفسیری که جا داره که چند باره بیندیشید نوت بردارید برید تو هر کدوم از اون نوت ها خدمت شما شد که مطالعه کنید تا تازه این ارائه و این درسی که شنیدیم رنگ باز کنه در ذهن شما که ما از چه داریم حرف میزنیم. خیلی وقتا گوشه های صحبت های فرهادی من یورد به سمتی که ما الان تو شهرستان دماوند قالب افراد دوست حالا دماوند نه فقط لزومن شاید همه جای ایران شاید همه جای دنیا نمیدونم، ولی دماوند ما مشخصا ببینیم که به دو طریق دوست دارم راه یک ساله رو صد ساله رو یک ساله برم، یکی پیدا کردن زیرخاکیه یکی فروختن زمین. یعنی مثلا ما الان تو روستا میبینیم که مثلا همه میان میگن که بریم مدارک رو پیدا کنیم ببینیم کجا مال ماست بریم شکایت کنیم زنده کنیم، بعد مثلا اینقدر زمین هم که گیرون میاد بهتر اینقدر هم که بخرن بالاخره میشه مثلا 100 میلیون میشه 200 میلیون میشه 1 میلیارد نمیدونم حرف. ولی اولا در مقابل اقتصاد جهان این اعدادا چگونه است، دوما اقتصاد مبتنی بر تفکر این اعدادا چقدره، و اینکه چرا مردم همش دنبال اینه که خیلی زود اتفاق بزرگ بیفته. اصلا این با نظم الهی هم در تضاده که مثلا همجوری خیلی سریع شما دوچار یک اتفاق این با نظام کائنات هم به نظر من در تضاده. مثلثی رو که ایشون گفت در گستره و مثلث من یاده مثلثی که از علم اکوتوریسم میگن که در ظل جامعه محلی طبیعت و دانش آموزش و تفسیر آموزش و تفسیر در یک ظل، محیط زیست سیانت و حفاظت از محیط زیست در ظل دیگر، جامعه محلی انتفاع و یادگیریش در ظل دیگر، و در گستره‌ای که گستره اقتصادی است. این روزا من خیلی اتفاقات رو می‌بینم که در یکی از این سه ظل ساده قابل دفاع نیستن. مثلا اونجوری که آقای آخانی به درستی آخانی اصلاح می‌کنم به درستی بهش اشاره کردن در مورد حیوانات که ظل اکوسیستم و محیط زیست اصلا درش لحاظ نشد، یا اینکه ما خیلی از تحرکات رو در پهنه سرزمینی می‌بینیم با پرچمداری حفاظت از محیط زیست که ظل دانش و ظل جامعه محلی و پیوست اقتصاد اصلا درش دیده نشد، یا با بی‌بهرگی از علم و شاید صرفا با دفاع احساسی از بعضی از مسائل بخوام که با موضوع بپردازیم. اصلا آسان نیست کار کردن، اصلا آسان نیست. برای من خیلی جالب بود که آقای فرهادی عزیز نقطه‌ای رو گذاشت جایی که حداقل من به یک بار داغدار شدم که چرا من به عنوان کسی که بالاخره توریست خونده، اوقات فراغت خونده، لژرمنت میدونی چیه، چرا این همه از این طرف داستان حرف زدن، شما نیمه پر لیوان حرف زدن که باید کار کنید که اون اوقات فراغت اتفاق بیفته. من در این ایامی که در کرونا گذشت و خیلی از همتایان من در صنعت گردشگری خیلی حال بدی رو تجربه کردن و همچنان هم ادامه داره، من با خانواده پای ساختن یک مجموعه قرار گرفتم که با هم تصاویرش همه تو صفحات مجازی من هست. خودمون آجر جابجا کردیم، خودمون واسه جابجا کردیم، خودمون سیمان جابجا کردیم. شو هم نبود واقعا. این گونه است که من دوست داشتم علاوه بر اینکه خانواده‌ام با سرشت این در حقیقت هویت و برند کسب و کار کارآفرینی پایداری گره می‌خورن، حس پیدا می‌کنن، حق آورگل پیدا می‌کنن، بچه‌هایی هم که اصلا اگر ما رو به عنوان پیشقراولان این قطار اوقات فراغت می‌دونن بدونن که اینطور نیستش که ما همیشه سر سفره‌های رنگینیم، از همون پذیرایی میشه سر کلاسیم سفر می‌ریم به همون خوش می‌گذره، یا رو پدل بردیم یا تو جنگل حرای، اینجوری نیست واقعا. وقتی هم که پای کار میان کار می‌کنیم. لابلای صحبت آقای فرهادی یک لحظه از احساس رضایتی کردم از اینکه
اگر ما میتوانیم از اوقات فراغت پربار حرف بزنیم و یا از پربار کردن اوقات فراغت حرف بزنیم، به این خاطر که در زمان کار حداقل به خودمون رحم نمی کنیم و خیلی جدی کار میکنیم. خیلی دوست داشتم حتی هستی که اینجا نشسته گوش میکنی به سایه تو فهابی، خیلی خوش صحنه دوربین هستن گوش میکنن. این تیکه براشون خیلی پر پر با پسر دکتر فرادی، پسر عالی تو بخشید، پسر تو خوبه. این وای رفتم چرا به شما بگم این نگید دکتر پسر آخانی اینجا هستم خدمت شما سر که این تیکه براشون پررنگ بشه. مثلا من سه اطلاعاتی داری که ما نداریم. ان شاء الله سال آینده شیرینی پسر من میشینم راجب پسر شما که یا فرزند شما که قرار چی بهش بگیم، من اینجا پرسش پاسخ کنم تا ببینم چیکار می‌کنم. خدمت شما هستم که بله، من دوست دارم که همه کسایی که دیدین بدونید که کار و هوشمندانه، کار بهره‌ور و یه عالمه مسئولیت بزرگ. من اینجا توی گوشی خودم نگاه می‌کردم از دو کانالی که داره لایو پخش میشه، شهرستان دماوند و حومه احتمالاً 20 نفر همراه ما بودن. این نشون میده که چقدر حتی این دیالوگ جا نیفتاده، این گفتمان جا نیفتاده که ما راجع به کار حرف بزنیم، راجع به تلاش حرف بزنیم، راجع به هوشمندی، راجع به اکوسیستم، راجع به پایداری، و ما چقدر کار نکرده داریم، چقدر کارگاه برگزار نشده، چقدر لایو برگزار نشده، چقدر حرف نزده. و با این که از حداقل تلاش خودم در قسمت احساس رضایت می‌کردم، از نتایج حاصل در پیرامون خودم و در جغرافیای خودم بسیار احساس نارضایتی و کم کاری میکنم. شما رو به خدای بزرگ میسپاریم به امید تلاش هرچی بیشتر به نفع تداوم سرزمین. ممنونم آقای فرهادی عزیز. اگر نکته پایانی وجود داره؟ برای من نکته پایانی فقط یه شعر خیلی، یه بیت از یه شعر خیلی زیباییست که این همه حرفا رو معنادار کرد، خصوص این حرفای جنابالی رو، و آن این است که اشاره خیلی بزرگی، درس خیلی بزرگی به ما داده شاعر رو، احتمالاً شما هم میشناسید ولی درسش رو خیلی وقتا فراموش میکنیم. و آن بیتی است که از زبان یه دهقان میگه، از زبان یه دهقانی که دیگه داره زبان فرو برمیبنده، ولی چیزی میگوید که همیشه میتواند در هر زمانی بر زبانهای ما جاری بشود. و آن این است که میفرماید که شنیدی که دهقان دانا چه گفت، به فرزندگان چون همی خواست خفت. برو کار میکن مگو چیست کار، که سرمایه زندگانیست کار. سپاس بزنم آقای درویش. خیلی ممنونم، کیف کردم گفتگوی خود. آره من خودم خیلی کیفم. منم تا آقای دکتر نمیگم آخانی، متشکرم. من اتفاقا پریشب هم یک کلاب هاوس، یک برنامه‌ای داشتیم، دوستان اومدن معرفی کردن آقای دکتر. گفتم والا الان همه دکترن مگر اینکه خلاف سنت بشه. بیایید دیگه این پسفند و پیشفندها رو بذاریم کنار. اگر ما میخواییم راجع به انسان صحبت بکنیم، هیچ کدوم از ما در واقع با این القاب نمیتونیم واقعا انسانیت خود روی این حساب. من خودم خیلی تلاش میکنم، تو دانشگاه خیلی تلاش کردم که این رو جا بندازم بین همکاران. من این را در اروپا یاد گرفتم. در اروپا ما با همکارانمون، استادمون، هیچ وقت دکتر و پروفسور نمیگفتیم. یا با اسم کوچیک هم دیگر رو صدا میکنیم، یا اینکه نهایتاً فامیل فرد رو میگفتیم. عنوان دکتر یا پروفسور برای به اصطلاح اون حکم استخدامی ماست، و یا اینکه اگر ما داریم نامه‌ای رو به جای می‌نویسیم، این عنوان در واقع هویت میده به اون نامه. بنابراین یاد بگیریم که دیگه به این شکل، اگر مملکتی که این همه دکتر درش وجود داره ولی پامون رو می‌ذاریم از این خونه بیرون پر زباله است، اینجا نشون میده که پس ما دکتران خوبی نبودیم. پس بنابراین چرا از این واژه‌ای که نتوانسته است، از این عنوانی که نتوانسته است به مردم یاد بدهد چگونه زندگی بکنند، پس لطفاً حداقل به احترام خود اون واژه هم که شده، تا زمانی که یاد نگرفتیم که چگونه انسان باشیم، از این عناوین استفاده نکنیم. من یاد یه خاطر از خودتون انداخته ایم.
شب محمد درویش تموم شد. سه سال پیش بود. جمع چند صد نفره بودن. از اون جمع چند صد نفره فکر کنم 20 نفری دعوت شدیم به یک در حقیقت دور همی خصوصی تر در خانه اندیشمندان علوم انسانی. کیکی آوردند و شادی بود و تبریکاتی و این حرفا و بعد آوردن پیش دستی های یه بار مصرف و چاقو اینا رو آوردن و آقای حسین آقا گفتن نگه دکتر بلند شد گفت این چه مسخره بازی شما خودتون در آوردید یا میدین ظرف و ظروف غیر مصرف میگه من همینجا ترک میکنم. من با خودم شاید چند اولین دوباره برخوردم با آقای آخانی بود گفتم ترک میکنم کنم با این الان ندارم مجموعم با همین هم بخورم ترک هم با دست میخورم میریزم کف دستم میخورم و به اون منوال محکم بایستده بود. میزبان های اونجایی بودن آقای دکتر این دفعه بر ما ببخشید نمیدونم ما نداشتیم یه پیشکاری داشت اون سالون و اون متوجه شد که نه دکتر خیلی صفر بایستده و داره مقابله میکنه. من دیدم خیلی بالا گرفت ایشون داره میگه که من میرم و اصلا اینجا وای نمیستم و این حرفا. اونم میگه آقا این نفر ببخشید آقا این نفر بیاین با یه واسطه کنار بیاین یه کارش میکنیم این حرفا. من دیدم نه اینجوری خوب نیست من برم ببینم من چیکار میتونم بکنم. حالا اصلا چیکار میتونی بکنی تو اونجا خود مهمونی اصلا کیو میشناسی چیکار میتونی بکنی؟ از در اومدم بیرون دیدم اون پیشکار اینجوری سین چیز پیش دستی گرفته دستش اینجوری داره میاد تو. گفتم نه کجا بود گفتم پایین داشتیم. من دیدم اون آقای دکتر ناراحت شده این هم این مثلا رئیسای من هم میگه حالا این نفر بخشی نداری دفعه دیگه ولی ما داشتیم من رفتم آوردم. آقا اصرار آقای دکتر باعث شد ما تولد آقای درویش کیک و با پیش دستی و چاقو قیبی بار مصرف کنیم. من از شما فارغ از اون واژه یا با اون واژه آموختم همیشه یادم میاد که با اون جدیت پای کار وایسادیم. امروز فینا بچه‌ها گفتن که آقا بریم سفره یا مصرف بریم. گفتم سفره یا مصرف نگیره که هر چی من رشته فهم بهم کنی مگه در زمان نبوده من سفره یا مصرف نه اون که نه درست اون که نه ولی خب حالا چه نزود اتفاق هیچ دیگه من شما تا گفتن من شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که سرزمینی آباد داشته باشیم پاسخگو باشیم برای نسل‌های بعدمون و حال خوب سرزمین بین همه ما به عدالت توزیع بشه. متشکرم. شب همین.